سلام، خوش اومدیم به یه درس دیگه 504. امروز میخوایم درس 40 رو یاد بگیریم، کلماتش رو یاد بگیریم، کلی کلمه های دیگه این وسط ها یاد بگیریم و میخوایم یه متنم با همه این کلمات بخونیم و معنی کنیم و خلاصه کلی توضیح و همه چی دیگه بزن بریم. So the first word is actually very useful right now, which is epidemic. Epidemic, which is synonym of outbreak and pandemic. پس در واقع یک چیزیه که مسری همه‌گیره و بیشتر راجع به یک بیماری همه‌گیر داریم صحبت میکنیم، مثل کووید 19 که بهش میگن it's a pandemic. So instead of saying the name COVID-19 all the time, we can just say pandemic these days and refer to COVID-19. Okay, so the sentence that we have for this is all of the schools were closed during the epidemic. All of the schools were closed during the epidemic. همه مدرسه ها توی این دوران بیماری همگیر و مسریه بسته شده بودن. چرا؟ چون که از passive voice استفاده کرده. Or for example, we can say the outbreak of COVID started last year. یعنی که این شیوع کووید از پارسال شروع شد. The next word is obesity. Obesity, which is extreme fatness and being fat. So چاقی مفرط هست. Obesity is considered a serious disease. چاقی مفرط یک بیماری جدی هست و تلقی میشه. So obesity is considered a serious disease. اینجا هم passive voice داریم. is considered. چرا از passive voice استفاده کردیم؟ چون نمیخواستیم بگیم حالا از طرف چه کسانی هم این بیماری جدی تلقی میشه. صرفا میخواستیم بگیم که این بیماری جدی تلقی میشه. Our next word is magnify, which means to enlarge, to boost, to cause to look larger and go beyond the truth. پس یه چیزی بزرگ نمایی میشه. حالا چه از لحاظ فیزیکی، چه کلاً اگه مطلب رو بزرگتر از اون چیزی که یا بیشتر از اون چیزی که حقیقت داره نشون بدی. So here we have a microscope is a magnifying glass. A microscope is a magnifying glass. میکروسکوپ یک شیشه هستش که بزرگ نمایی میکنه. هر چیزی که زیرش میذاری رو بیشتر نشون میده. Magnify. کلمه بعدی توی فارسی معادلی نمیتونیم براش بگیم، یا حداقل من اطلاع ندارم. اگر شما میدونین حتما توی کامنت ها بذارین. اما توضیح میدیم چی کار میکنه. So it's chiropractor. Chiropractor. البته من شنیدم که بقیه هم همین شکلی توی فارسی میگن chiropractor، که یک دکتریه با physical therapist فرق میکنه. یعنی که it's a person who treats ailments or disease by massage. So by massaging people, ماساژ میده و دردهای مفصلی و اینها رو خودش با ماساژ درمان میکنه. اما توی فیزیکال تراپی بیشتر اینطوری هستش که یک سری ورزش میدن که حالا چه توی اون سشن انجام میدی تو خونه انجام میدی تا دردت و هر چیزی هست بهتر بشه. پس این فرقشه. And the sentence is a chiropractor has been treating her. یک دکتر کایروپرکتر داره درمانش میکنه. Has been treating her. این در واقع present perfect continuous هست که اگر دوست دارین بیشتر راجبش بدونین و اینکه چرا استفاده میشه، چطور استفاده میشه، حتما کلاس درس مربوط بهش رو ببینین. Okay, the next word is obstacle. Obstacle, which is a barrier or obstruction. پس یک نوع مانع هست که سر راه قرار بگیره. حالا این مانع میتونه یک چیزی باشه که فیزیکی باشه که ببینیم قشنگ یک مانع هست مثل یک دیوار، یا یک چیز حالت معنوی باشه و صرفاً منظورمون یک مانع هست، مثل جمله‌ای که اینجا داریم. Ignorance is an obstacle to progress. پس میگه غفلت مثل یک مانع برای پیشرفته. Ignorance is an obstacle to progress. So, the synonyms are barrier or obstruction.
The next word is ventilate. Ventilate. بیشتر معنی تهویه کردن، پاک کردن هوا، purify, freshen, and also it means open discussion. So, we ventilated the kitchen by opening the windows. میگه که ما پنجره رو باز کردیم و در واقع هوای آشپزخونه رو توسط باز کردن پنجره ها تهویه کردیم و هوا رو فرش کردیم و تازه کردیم. خب بچه ها رسیدیم به یک کلمه‌ای که خیلی کاربردیه و اگر که فیلم ببینین یا در کل توی مکالمه شرکت کنین کلمه رو زیاد میشنوین. Jeopardize. Jeopardize. به معنی به خطر انداختن. So to risk, to endanger. Soldiers jeopardize their lives in war. میگه که سربازا جونشون رو توی جنگ به خطر میندازن. So the correct pronunciation is jeopardize. Risk and danger. کلمه بعدو که مطمئنم همه میدونیم negative. Negative means منفی یا منفی گرایانه. So pessimistic, minus. She has a negative attitude toward life. یعنی یک نگاه منفی گرایانه، یک رفتار منفی گرایانه نسبت به زندگی داره. Pessimistic, minus, negative. Pension. Pension. So, pension isn't wages, but it's regular payment. یعنی که درآمد نمیشه گفت درآمده، یه حقوق ماهیانه است، عین مستمری میمونه. حالا میتونه برای بازنشستگی باشه، میتونه به خاطر مجروحیت باشه، ولی اینطور نیستش که کار کنی و بهت درآمد بدن. و فرقش با ویج اینه که شما ویج رو برای زمانی استفاده میکنی که به عنوان دستمزد داری میگی. پس it's a regular payment but isn't wage. So, the pension is calculated using your recent income. Income همون حقوق و درآمد ماهیانه است. میگه که این حقوق بازنشستگی و مستمری بازنشستگیتون توسط حقوق اخیری که داشتین از اون استفاده شده برای اینکه حساب کنیم چقدر باید حقوق بازنشستگیتون باشه. The next word is vital. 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 Which means necessary, necessary, or essential, essential. تلفظ صحیح essential نیست، essential. و برای اون necessary هم استرس روی اول کلمه میاد. necessary, vital. به معنی لازم و ضروری. We must protect our vital resources. ما باید منابع مهممون رو و منابع ضروریمون رو حفظ کنیم. We must protect our vital resources. Municipal. Municipal. به معنی شهری، امور مربوط به شهری. So, here we have a sentence. The municipal government placed a ban on parking. The municipal government placed a ban on parking. در واقع میگه که این دولت شهری یک ممنوعیت روی پارکینگ گذاشت. حالا میتونه روی پارک کردن گذاشت و حالا نمیدونیم اون ممنوعیت چی بوده، اما نکته مهم اینه که ممنوعیت گذاشته رو چطور آورده اینجا؟ place a ban on. پس ban یعنی ممنوع کردن، ممنوعیت. place a ban on something یعنی یه چیزی رو ممنوع کنن. So for example I can say and we have some synonyms for that like metropolitan or urban which means شهری. So here we can say the Boston metropolitan area یعنی قسمت شهری بوستون. مثلا داریم راجع به این مسئله حرف میزنیم، قسمت شهری بوستون. And the last word for today is oral. Oral, which also means verbal or vocal. یعنی یک چیز شفاهی، این که از طریق شفاهی و زبانی و دهانی گفته بشه. So something that is spoken, not written, but just spoken. پس نوشتنی نبوده، گفتنی بوده. They reached an oral agreement. میگه اونا به یه موافقت و توافق شفاهی رسیدن. So they reached
an agreement. این که به توافق رسیدن رو با چه فعلی آورده؟ They reached an agreement. خب حالا بریم سراغ اون متنی که گفتم میخوایم بخونیم، معنیش کنیم و ببینیم این کلمه هایی که امروز یاد گرفتیم و در واقع چطور باید توی متن استفاده کنیم. بزن بریم. Judging from the popularity of books on dieting, one would think an epidemic of obesity is sweeping the nation. Although being fat is not contagious, it is a condition not to be sneered at, since it affects 1/4 of all Americans. Without magnifying the problem, professionals concerned with the nation's health, from chiropractors to medical specialists, agree that being overweight is a major obstacle to good health. They point out that people will readily see the need to ventilate their homes for fresh air to get rid of vermin that may cause disease. But they jeopardize their health by eating the wrong foods or the wrong amount of foods. Coincidentally, a recent survey of employment agencies showed that obesity has a negative effect on a person's chances of landing a job. While the job seeker is asking about salary and pensions, the employer is thinking about the worker's health, and weight is a vital consideration when it comes to injuries, disease, and absenteeism. Some municipal jobs, in fact, do require an applicant to be within normal weight range, and one New York bank insists on an oral understanding that applicants will take off excess weight. As the Wall Street Journal put it, fat people often find slim pickings in the job market. خب حالا بریم سراغ معنیش. اگه فردی بر مبنای محبوبیت کتابایی که مربوط به رژیم غذایی بخواد قضاوت کنه، فکر میکنه که بیماری همه‌گیری چاقی کشور رو فرا گرفته. هرچند که چاق بودن مسری نیست. So contagious یعنی مسری. میگه هرچند که چاق بودن مسری نیست، اما وضعیتیه که نباید بهش خندید. Sneer at something یعنی اینکه استهزا بگیری، بخندی به چیزی، مسخره کنی. چون که این وضعیت 1/4 کل آمریکایی‌ها رو در بر گرفته و تحت تاثیر قرار داده. So 1/4 میشه 1/4. متخصصینی که نگران سلامت مردم آمریکا هستن، مثل از پزشک مفاصل که بهتر بگیم همون کایروپرکتر گرفته تا پزشکای متخصص، بدون اینکه بخوان مسئله رو بزرگ نمایی کنن، اینو باور دارن که بیش از حد چاق بودن یا همون چاقی مفرط مانع اصلی سلامتیه. این افراد به این نکته اشاره میکنن که مردم مثلا برای رهایی از حشرات موذی و اینا که باعث ایجاد بیماری بشه، این نیاز رو درک میکنن که باید هوای خونه‌شون تازه باشه، تهویه داشته باشه. اما اینو درک نمی‌کنن که با خوردن غذاهای نامناسب یا خوردن مقدار نامناسب سلامتیشون داره به خطر میفته. پس اینم یه جورایی مثل همونه و باید به همون اندازه بهش اهمیت داد. اتفاقاً بررسی اخیر سازمان‌های کاریابی نشون میده که چاقی در واقع روی احتمال کاریابی شخص و اشخاص تاثیر منفی داره. در حالی که شخص مثلا جویای کار داره درباره حقوق و مستمریش میپرسه، اون کارفرما یا ایمپلویر داره به سلامت کارگر فکر میکنه، اینکه حالا اگر مصدوم شد، اگه بیماری گرفت، غیبت کرد و اینا، به هر حال به خاطر وزن یکی از ملاحظات مهم و حیاتی که باید به عنوان یک کارفرما بکنه، چون باید مستمری بده دیگه. در حقیقت برخی از مشاغل شهری خیلی لازم میدونن برای متقاضیای کارها که وزن طبیعی داشته باشن و حتی یکی از بانک‌های نیویورک به این درک شفاهی اصرار داره که متقاضیان وزن اضافیشون رو کم کنن. So take off the excess weight. excess یعنی همون زیادی، take off یعنی کمش کنن، بردارن. منظورمون همون کم کردنه.
همونطور که تو مجله وال استریت هم اومده، خیلی این نوشته جالبه. افراد چاق اغلب تو بازار کار گزینش کمی دارن. پس یعنی با آوردن 2 تا کلمه‌ای که متضاد هم هستن، فت و سلیم، در واقع اومده جمله‌شو تاثیرگذارتر کرده. این یه راه خیلی خوب توی نوشتن هست، توی رایتینگ هست. So, fat people often find slim pickings in the job market. و درباره often هم اینو بگم که من خودم از یکی از دوستام اینجا پرسیدم، چون نمیدونستم often درسته یا often درسته، و به من گفتش که در حالت رسمی تر و وقتی پیش حالا کسی هستیم مثل استاد و معلم و این جور جاها، در کل یکم محیط که رسمی تر میشه از often استفاده میکنه و چیزیه که بیشتر از بقیه میشنوه، و often رو با دوستاش و در کل کژوال تر و غیر رسمی تر هست استفاده میکنه. اوکی بچه، خیلی ممنونم که این قسمت هم با من همراه بودین. اگر هر سوالی داشتین حتما توی کامنت ها برام بذارین، در مورد این متنی که الان خوندیم یا در کل در مورد مثالا، کلمه ها، هر چیزی که به ذهنتون میرسه توی کامنت بذارین در مورد ویدیو، و من خیلی خوشحال میشم که با هم در ارتباط باشیم، بیشتر ازتون بشنوم، اسمتون رو توی کامنت ها ببینم. خیلی خیلی خوشحالم میکنه و میدونین که به تک تکتون جواب میدم. تا قسمت بعدی، فعلا.